و شورای علما همون لباس‌های ملی رو توصیه می‌دهد. در اونجا کلمه یعنی اخلاقی هم اومدگی است. ما در نظر داریم اون نیم اوریانی که تماماً به ملت ما بیگانه هست، اون رو هم در نظر داریم که توصیه داده نمی‌شود. باید که خواهران و مادران عزیزی ما باید عفت و مادری خود رو، عفت مادری و عفت زنی خود رو باید رعایت نمایند و پیروی از فرهنگ بیگانه که از پس اون برای ملت ها بلاهای زیادی بار میکنند، یعنی از اونها حذر داشته باشند. این یک طرفی مسئله. طرف دیگری که حالا سیاه، عادتا از قدیم مردم ما به سیاه پوشی عادت نکردند. یعنی در نظر اکثریت کلی چی مادر، خواهرها و چی مردم تاجیکستان رنگ سیاه چندان قبول نیست. یعنی ملی یعنی سیاه نیست.